روزه، بارزترین فلسفه روزه پرورش اخلاق صبره، یعنی صبر بر عبودیت، صبر از گناه ضد عبودیت و صبر بر مصیبت ها و آزمایش ها. روزه 3 تا صبر رو ایجاد میکنه. فلسفه های زیادی داره، نودوستی و فلان و یک رنگی و نمیدونم فلان و خیلی مسائل دیگه، اما بارزترینش پرورش اخلاق صبره. معروفه که ماه رمضان ماه پیروزی است و ماه فتحه و غزوه بدر در ماه مبارک رمضان بوده، غزوه فرقان بهش میگن. و هر پیروزی که نصیب مسلمان ها شده نشانه استقامت و پرورش اخلاق صبره. انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. بعد بیام رو زکات. زکات هم دوباره یکی از میادین عبودیته و تحقق بخشیدن به عبودیت و خیلی زیباست. تجار و سرمایه‌داران افتخار بکنن که مال زکاتی دارن زکات بدن، پول خیر دارن صدقه بدن، امکانات دارن که در اختیار هم نوعان خود بگذارن. ما 5 تا رکن اسلام داریم، تو 3 تاش فقیر و تاجر مشترکه، 2 تاش منحصر به فرده، یکی زکاتش و یکی حجش برای تاجر و سرمایه داره. تاجر نباید از خداوند 2 تا تشکر ویژه بکنه. فقیر آه میکشه که پولی داشته باشه امرار معاش بکنه، تا چه برسه که صدقه بکنه، خیر بکنه، مدرسه بسازه، مسجد بسازه، بیمارستان بسازه. ولی میبینیم تاجر زکات مالش نمیده. خیلی عجیبه، خیلی عجیبه. یعنی مالی که خدا به تو داده یک توجه ویژه به تو کرده. که رکن 4م اسلام نصیب تو بشه. و مالی که به تو داده که با پولت بری حج، رکن 5م اسلام هم نصیبت بشه. خیلی عجیبه. بارزترین فلسفه زکات نودوستی است، ترحمه، عاطفه های زیباست و فرهنگ زکات دادن اینه که یکی از میادین بزرگ عبودیت، رسیدن به عباد الله. خوب دقت بکنید، نه تنها خدمت خالق کردن عبودیته، خدمت عباد الله و بندگان خدا کردن به قصد راضی کردن رب، تحقق بخشیدن به عبودیته. هر جایی که صحبت از تعظیم خداست و حق خداست، صحبت از حق عبده و عباد الله. اقیموا الصلاة آتوا الزکاة. قالوا ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. تشویق نمیکنه کسی به مسکین و فقیر غذا بده، حتی تشویق زبونیه. فلسفه زکات خیلی وسیعه.